سلام خدمت همگی، امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. توی این قسمت میخوایم ببینیم که چجوری میشه یک کیس جدید رو توی اسپن شروع کرد. چجوری میشه کامپوننت ها، جریان ها و بسترهای جذب رو تعریف کرد و همچنین در نهایت با استراتژی های مختلفی که روبرومون هست برای شبیه سازی آشنا بشیم. برای ایجاد یک کیس جدید در ادسی میتونید از قسمت فایل نیو رو بزنید یا اینکه مستقیما از شورتکات کنترل N استفاده بکنید. میبینید که هر دوتاش برای شما یک کیس جدید رو باز میکنه. خوبه که بعد اینکه یک کیس جدید رو باز کردین بلافاصله یک سیو از اون بگیرید. مثلا من اینو اینجا با عنوان نیو پراجکت سیو میکنم. برای اضافه کردن مواد به داخل شبیه ساز به یک لیست نیاز دارید. هم میتونید از لیست دیفالتی که اینجا وجود داره استفاده بکنید و هم خودتون یک لیست رو به شبیه ساز با اسم دلخواهتون اضافه بکنید. وقتی که گزینه Add Component List رو اینجا میزنید 2 تا انتخاب بهتون میده. اولی توی پرانتز نوشته لیست که همون لیست عادی هست که اینجا به صورت دیفالت هم یه دونه ازش داریم. دومی توی پرانتزش نوشته set. معمولا ما با همین گزینه اول که لیست هست کار داریم که گزینه دیفالتش هم هست. به این معنی هست که نرم افزار خواص فیزیکی مواد رو خودش محاسبه میکنه. ولی گزینه دوم که ست هست در واقع برای زمانی هست که شما میخواید خواص فیزیکی رو با یه سری معادله به نرم افزار خودتون معرفی بکنید. اینجا ما لیستی تعریف نمیکنیم و از همون لیست دیفالتی که اینجا وجود داره استفاده میکنیم. بعدش که مشخص کردین حالا از چه لیستی میخواین استفاده بکنید باید Configure Properties رو بزنید و اینجا 3 تا گزینه دارین. گزینه Don't Use Properties که خب در واقع از این خواص استفاده نمیکنه و برای همون حالتی هست که شما بخواید خواص رو خودتون تعریف کنید. این گزینه Use Custom Properties هم به همین صورت. گزینه اول که Use Aspen Property System هست ما با این کار داریم و این به شما 3 تا آپشن میده. آپشن اول در واقع برای حالتی هست که بخواید یک فایل Aspen Properties رو اینجا ایمپورت بکنید. مثلا شما خواص رو قدیم با نرم افزار Aspen تعریف کردید و فایلش رو دارید اینجا ایمپورتش میکنید. گزینه دوم Edit Using Aspen Properties برای حالتی هست که شما از اول میایید خودتون تعریف میکنید مواد رو و خواصش رو اصلا براتون حساب میکنه و معمولا هم با همین گزینه دوم با سر و کار داریم. گزینه سوم برای حالتی است که شما یک فایل properties definition دارید، یعنی از قبل مثلا اومدین با گزینه دوم این فایل رو ایجاد کردین و فایل رو یه جایی سیو دارید و همون فایل properties definition رو وارد نرم افزار میکنید. خب فرض میکنیم که میخوایم ماده متان و کربن دی اکسید رو به داخل شبیه ساز اضافه کنیم. گزینه ادیت رو میزنیم و برنامه اسپن پراپرتیز برامون بالا میاد. اینجا همونطوری که توی اسپن پلاس هم ما مواد رو اضافه میکردیم به شبیه ساز باید ماده هامون رو اضافه بکنیم و همون روند رو تقریبا طی میکنیم. بعدش باید به یک پراپرتی متد اضافه بکنیم. حالا مثلا من اینجا پراپرتی متد آیدیال رو اضافه میکنم و بعد ران که بگیرید خواص در واقع مواد رو محاسبه میکنه براتون از لایبرری های ادسی و بعد شما میتونید این رو ببندید و ازتون میپرسه که میخواید این رو سیو بکنید و دوباره میپرسه که اگه میخواید یه سری از اطلاعاتتون از دست نره در واقع این رو با یه پسوند دیگه هم سیو بکنید که اینم یس میزنید و اون فایل property definitionی که اینجا وجود داره رو الان شما خودتون ایجاد کردید و اگه توی فولدر فایلتون برید میبینید که یک فولدر با پیشوند AM و اسم همون پروژه‌تون تولید شده که داخل این برین در واقع اینا اطلاعات مواد هست که Aspen Properties برای شما سیو کرده و این فایل Aspen Properties Problem Definition فایل هم همون فایلی هست که میتونید بعداً باهاش لود بکنید موادتون.
خب بعد از اینکه مواد رو تعریف کردیم، گام نهایی برای اینکه اونا رو به فلوشیتتون اضافه بکنید اینه که بیاین یکی از لیست ها رو انتخاب بکنید که مثلا همینجا من لیست دیفالت رو انتخاب میکنم و اونها رو میبینید که توی available components نشون میده برای شما. با دابل کلیک کردن روی هر کدوم اونا میتونید که اونا رو از قسمت available در واقع به قسمت سمت راست که مربوط به شبیه سازی میشه بفرستید و اوکی رو میزنید و موادتون الان داخل این لیست اضافه شدن. خب حالا که متوجه شدیم چجوری میشه مواد رو به داخل شبیه ساز اضافه بکنیم، میخوایم ببینیم که جریان ها رو چجوری میتونیم تعریف بکنیم. دو نوع بلاک مختلف توی ادسین برای جریان ها وجود داره. یکی بلاک گس فید هست که برای جریان های ورودی به کار میره و یکی بلاک گس پروداکت هست که برای جریان های خروجی به کار. برای اضافه کردن یک بلاک شما کافیه که روی اون کلیک بکنید و بعد میبینید که کلیک موستون به یک علامت به علاوه تبدیل میشه و هر جای صفحه اون رو در واقع دوباره کلیک چپ رو بزنید میبینید که اضافه میشه اون بلاک و هنوز موس شما روی اون حالت باقی میمونه. یعنی میتونید هر چند تا که بخواید مثلا 2 تا 3 تا 4 تا اضافه بکنید و تا وقتی که کلیک راست رو نزنید این از این حالت در نمیاد و الان من کلیک راست رو که میزنم میبینید که نمایشگر موس در واقع عوض میشه و حالا خب اینایی که اضافه هستن رو پاک میکنید. وقتی که هر بلاکی رو وارد شبیه سازی میکنید میتونید با کلیک راست کردن روی اون و زدن گزینه رینیم یا مستقیما با شورتکات کنترل ام رو رینیم بکنید. به عنوان مثال من اینجا اسمش رو میذارم فید. هر بلاکی توی شبیه سازی یک دیفالت فرم داره که شما میتونید با بالا آوردن اون به یک سری از مشخصات و نتایج و ریپورت ها دسترسی داشته باشید. برای بالا آوردن دیفالت فرم میتونید از کلیک راست و دیفالت فرم که اینجا وجود داره استفاده بکنید یا اینکه روی بلاکتون دابل کلیک بکنید که ببینید برای شما اون رو بالا میاره یا اینکه از شورتکات کنترل دی استفاده بکنید. هر سه تا روش یکی هستن. بعد که دیفالت فرم بالا اومد میبینید که اینجا شما یک گزینه اسپسیفای دارید، یک گزینه ریپورت و ریزالت ها که از گزینه اسپسیفای میتونید برای وارد کردن مشخصات اون بلاکتون که اینجا بلاک جریان فید هست استفاده بکنید. بلاک فید شما باید یه سری ورودی براش در نظر بگیرید. این ورودی ها شامل فلو ریت میشه که فلو ریت رو میتونید بر اساس واحدهای متفاوتی که خب هم پوند مول هست هم کیلو مول هست و یا مول به ثانیه دبی جریانتون رو مشخص بکنید. بعد کسر مولی ها رو مشخص بکنید. مثلا میتونید اینجا ما اینو میدیم 0.2 رو میدیم مثلا 8. فقط بعد یه نکته که مد نظر قرار بدین اینه که جمع کسر مولیاتون باید در صورت 1 بشه و اینکه دمای جریانتون و فشار جریان رو هم باید اینجا وارد بکنید. یه نکته که مهمه رعایت بکنید اینه که واحدی که در واقع اینجا وجود داره متناسب با اون عدد مورد نظرتون رو در سمت چپ قرار بدید. به عنوان مثال اگه من میخوام اینجا 25 درجه سانتیگراد رو وارد بکنم، مثلا اگه اینجا 25 بزنم، خب اینجا چون حتی عددم پایین تر از در واقع بازه مورد مجاز برنامه هست میگه که عددتون پایین تر از حد مجاز هست. ولی مثلا اگه حتی قبولم میکرد از من برنامه ای رو اون عددی نبود که مورد نظر من باشه. برای همین من باید اول این رو روی سانتیگراد بذارم و بعد اون 25 رو وارد بکنم. میبینید وقتی که اعداد روی دیفالت هستن به صورت رنگ آبی و وقتی که ما اونها رو وارد میکنیم به رنگ سیاه در میاد و برای فشار هم همینطور. مثلا اگه شما میخواید فشار رو بر حسب PSI به نرم افزار بدید و مثلا فشارتون هست 5 PSI، نباید بیاین اول 5 بذارید و بعد واحد رو روی PSI عوض بکنید. میبینید که عددتون تغییر میکنه. اول باید یونیتتون مشخص باشه و بعد اینجا عدد 5 رو قرار بدید. خب بعد از اینکه مشخصات جریانتون رو وارد کردین میتونید اینجا اسپک هر کدوم از مشخصات رو هم مشخص بکنید و این اسپک ها به 3 صورت رو مشخص بشن: فری، فیکس و اینیشیال. ما بیشتر با این دوتا فری و فیکس کار داریم که برای حالتی که شما متغیر رو میخواین به صورت ثابت در نظر بگیرید باید به صورت فیکس واردش بکنید و اگر میخواید که شبیه ساز مقدار اون رو خودش برای شما محاسبه بکنه باید به صورت
صورت فری اون رو در نظر بگیرید و باید این اسپک ها رو جوری تعریف کنید که درجه آزادی مسئله شما همیشه 0 بمونه که این موضوع رو جلوتر با همدیگه دقیق‌تر بررسی میکنیم. حالا من یک جریان پروداکت هم وارد شبیه سازی میکنم به همون صورتی که جریان فید رو وارد کردم و اون رو رینیمش میکنیم به اسم پروداکت و مجدداً فرم رو بالا میاریم و مشخصات جریان پروداکت رو اینجا میتونیم وارد بکنیم. برای جریان پروداکت که محصول ما هست شما یک سری کسر مودی ریورس دایرکشن دارید که میبینید که اینجا با پسوند رو هم اونها رو نشون داده که هم مخفف ریورس هست. این متغیرهایی که ریورس هستن رو شما لازم نیستش که الزاماً تعریفشون بکنید توی شبیه سازی، ولی خب اگر اعداد خوبی رو بهشون بدین باعث میشه که شبیه ساز بهتر، ولی خب اگر اعداد منطقی رو بهشون بدین باعث میشه که شبیه ساز بتونه اعداد رو بهتر حسابه بکنه برای شما. به عنوان مثال من اینجا به این 2 تا عدد میدم و همینطور برای دما هم یک دمای ریورس اینجا داریم، ولی برای فشار و فلو ریت دیگه مقدار ریورسی وجود نداره و اون مقداری که میدید یا مقدار فری هست که نرم افزار برای شما حساب میکنه و یا بر اساس اسپک فیکس هست که خودتون مقدارش رو مشخص بکنید. برای وارد کردن یک بستر جذب شبیه ساز و تعریف اون میایین از قسمت گس داینامیک گس بد رو انتخاب میکنید و اون رو وارد شبیه ساز میکنید. میبینید که اینجا یک بلاک B2 برای من ایجاد شده که اون بستر جذبم. دوباره به همون صورتی که گفتم ما دیفالت فرم رو بالا میاریم و اینجا دیفالت فرم مربوط به بستر جذب شما به این شکل هست. چیزایی که بهتون نشون میده اولا تعداد لایه‌های بستر جذب هست که اینجا عددش رو میتونید مشخص بکنید. مثلا بستر شما 1 لایه جاذب توش قرار داره یا 2 لایه جاذب قرار داره یا 3 لایه و هر چند تا لایه که بخواید میتونید انتخاب بکنید. و اینجا یک شماتیکی از اون بستر جذبتون رو بهتون نشون داده که مثلا میبینید یک بستر تک لایه هست و الان اگر من این رو تبدیل به 2 بکنم میبینید که 2 تا لایه جاذب به بسترتون اضافه میشه و اینجا نشون داده میشه. توی این قسمت شما باز به لایه ها دسترسی دارید و میتونید توضیحاتشون رو هم عوض بکنید. به عنوان مثلا اسم لایه اولتون رو بذارید زئولیت و اسم لایه دومتون رو بذارید اکتیویتد کربن. گزینه بعدی که اینجا میتونید انتخاب بکنید نوع بستر هست که آیا افقی هست، شعاعی هست یا یک مدلی هست که خودتون تعریف میکنید یا به صورت عمودی هست که حالت دیفالتش ما عمدتاً با بسترهای عمودی سر و کار داریم. میتونید اینجا مشخص بکنید که متغیرهای فضایی بسترتون به صورت یک بعدی و یا 2 بعدی هستن که معمولا ما مسئله رو 1 بعدی تعریف میکنیم. اینجا هم اگر داخل بسترتون هیت اکسچنجری وجود داشته باشه و حالا مثلا به صورت ژاکت حرارتی و اینها میتونید مشخص بکنید حالا به چه فرمی هست، بخار هست، تک‌فاز هست و اون رو وارد بکنید تا بعداً جزئیاتش رو بهش بدید. حالا من این رو روی همون نان میذارم که در واقع حالت دیفالتش هست. خب من این رو دوباره به همون تعداد 1 لایه تغییرش میدم و میبینید که دوباره همون لایه زئولیت ما باقی مونده. برای اینکه بیایم لایه جذبمون رو مشخصاتش رو تعریف بکنیم 2 تا راه وجود داره. یکی این کانفیگوری که اینجا هست رو روش کلیک بکنید و دیگه این که بیاین خود این علامتی که میرین روی این بستر وای میسید روی این کلیک کنید. میبینید که وقتی من روی این وای میسم خودش نوشته که داره به چه لایه‌ای در واقع اشاره میکنه و اسم اون لایه هم که ما زئولیت نوشته بودیم رو نشون میده. خب وقتی روی این کلیک بکنم باز این پنجره برای من باز میشه. توی این پنجره شما میتونید که معادلات و فرضیات لایه جذبتون رو مشخص بکنید و همینطور که این معادلات به چه صورتی قرار حل بشن. یه سری تب اینجا وجود داره. تب اول که تب جنرال هست برای اینه که مشخص بکنید معادلاتتون به چه صورتی حل قراره بشن و اینجا نوشته که partial differential equation handling به چه صورتی باشه. این قسمت شما متدی که قراره گسست سازی رو انجام بده
مشخص میکنید. و به صورت کلی هم همین متد UDS یک متدیه که خوبه برای حل مسائل مختلف، مگر اینکه توی یک مسئله خاص شما بخواید برای یک منظور خاصی مدل رو تغییر بدید. حالا میتونه اضافه کردن اکسیال دیسپرژن باشه به مسئله، یا اینکه مثلا میخواید سرعت سریعتری بگیرید از نرم افزار یا دقت متفاوتی بگیرید و این بحث ها، که توی هلپ نرم افزار هم یک اشاره‌ای به این روش ها کرده که هر کدوم چه ویژگی‌های خاص خودشون رو دارن. تعداد نودهای بستر رو هم اینجا میتونید مشخص بکنید که بای دیفالت تعدادش 20 تا هست و مثلا اگه شما بخواید میتونید تعدادشون رو از 20 تا مثلا بکنید 40 تا و این از شما میپرسه که همه نودهای بستر رو میخواید مشابه نود اول بگیرید یا اینکه میخواید جوابها رو براشون اینترپولیت بکنید و شما معمولا باید همین گزینه سیم از نود 1 رو بزنید که تمامی نودهای دیگه هم در واقع مقدار اولیه‌شون مشابه مقدار نود 1 باشه. و وقتی این رو بزنید میبینید که از تعداد 20 تا شده 40 تا و در واقع با این کار شما دقت مسئله‌تون بالاتر میره ولی زمان محاسباتیتون هم از طرفی بیشتر میشه. معمولا حالا با همون 20 تا هم شما میتونید مسئله‌تون رو رام بگیرید، ولی برای کاربردهای متفاوت ممکنه که مثلا بخواید دقت بالاتری داشته باشید و تعداد نودها رو بیشتر بکنید. توی تب بعدی که متریال و مومنتوم بالانس هست، شما باید پارامترهای مربوط به متریال و مومنتوم بالانس رو مشخص بکنید و اصولا حالا به صورت کلی اینطوریه که حالا تو هر تبی شما یه سری پارامترهایی که توی مدل سازی مهم هست رو یا مثلا مشخص میکنید که نرم افزار به صورت کانستنت اونا رو از شما بگیره، یا اینکه میگی که براتون با فرمولایی که توی خود نرم افزار وجود داره بیاد اونا رو استیمیت بکنه. به عنوان مثال مثلا متریال بالانس اسامپشنی که اینجا هست رو میبینید که میتونه روی کانوکشن اونلی باشه، یعنی ضریب دیسپرژن رو در واقع صفر گرفته باشه، یا کانستنت دیسپرژن باشه که شما خودتون دیسپرژن رو وارد نرم افزار بکنید ضریبش، یا اینکه استیمیتد باشه. دو تا گزینه دیگه هم معمولا توی این تبا به چشمتون میخوره، یکی یوزر پروسیجر هست و یکی یوزر ساب مدل هست. این دو تا گزینه برای اینه که شما بخواید خودتون در واقع حالا روی یک رابطه ای رو تعریف کنید برای نرم افزار که اون در واقع بیاد از این رابطه دیسپرژن یا حالا هر پارامتری که میبینید قبلش این واژه ها وجود داره رو بیاد حساب بکنه. یوزر پروسیجر خب یک فرآیند سخت‌تر و طولانی‌تری هست که شما باید از یک کامپایلر فورترن استفاده بکنید و کد فورترن رو به نرم افزار بدید و برای شما اون فرمول رو در نظر بگیره. یوزر ساب مدل در واقع باز حالت آسان‌تری هست که برای کاربردهای معمولی‌تر بیشتر از یوزر ساب مدل استفاده می‌کنیم که در واقع شما به صورت یک قید یا کانسترینت که توی خود فلوشیت میتونید کدش رو بنویسید، گید که مثلا این پارامتر رو بیا از این رابطه حساب بکن و اون قید رو توی فلوشیتتون میذارید. برای اینه که مثلا میخواین یک پارامتری رو مطابق با چیزی که شما میخواین نرم افزار حساب بکنه. و حالا به صورت کلی توی مثال معمولی ما با این دوتا خیلی کاری نداریم و بیشتر با همین گزینه‌های دیگه مثل کانستنت و استیمیتد و اینها سر و کار داریم. به عنوان مثال من الان کانوکشن رو روی کانستنت میذارم و برای مومنتوم بالانس هم شما گزینه‌های متفاوتی دارید، مثل حالا اینکه فشار و سرعت رو کانستنت بگیرید یا فشار رو ثابت بگیرید و سرعت جریان رو متغیر بگیرید، یا اینکه از کارمند کوزنی بگین که حساب بکنه افت فشار رو، یا معادله ارگن که خب برای گازها معمولا معادله ارگن بسیار معروف است و از همین استفاده می‌کنید و برای مایعات هم قانون دارسی استفاده میشه که من این رو الان روی همون معادله ارگن قرار میدم. توی تب کینتیک مدل شما اول این بالا میتونید فرض مدل فیلمیتون رو انتخاب کنید که بر اساس جامد باشه یا بر اساس سیال، که معمولا حالا ما همون روی جامد این رو قرار میدیم. توی این کادری که اینجا هست مربوط به کینتیک مدل میشه که فرض کینتیک مدل رو اینجا میتونید انتخاب بکنید که توی حالا هلپش هم اگه برید بهتون توضیحات رو راجع به هر فرض داده که به چه صورتی معادلاتش در میاد، ولی به صورت کلی عمدتاً ما همون لامپ فرض میکنیم دانه رو. برای مقاومت لامپ هم دو تا فرض لینیر و کوادراتیک میتونید در نظر بگیرید که باز هم عمدتاً ما همون با لینیر کار داریم. اینجا شما مس ترانسفر کوافیشنت رو در واقع همون MTC رو لحاظ میکنید فرضیاتش رو و میگید که به چه صورتی اون رو باید در نظر بگیره.
میتونید کانستنت بذارینش که خودتون باید عددش رو بدید به نرم افزار. میتونه RNUC باشه که حالا روابطش رو توی هلپش براتون نوشته، یا اینکه با یه سری روابطی که حالا وجود داره استیمیتش بکنه. و مدل‌های حالا دیگه هم داره، pressure dependent RNUs داره و همون دوتا مدل user procedure و user sub مدل که راجبش صحبت کرده بودیم. وقتی که این رو روی estimated اگه قرار بدید، میبینید که این قسمت Estimated Mass Transfer Coefficient Assumption هم برای شما باز میشه. این در واقع داره میگه که توی اون فرمولی که حالا 3 تا ترم داشت و ترم های ماکروپور و میکروپور مقاومت هاشون توی فرمول وجود داره، میگه که آیا فقط بیاد اون ترم ماکروپور رو توی محاسبات در نظر بگیره یا نه ترم میکروپور رو هم در نظر بگیره، که معمولا حالا بسته به جاذب و ویژگی‌های اون شما این گزینه رو باید انتخاب بکنید. مثلا برای زئولیت ها ما در واقع این رو روی گزینه دوم قرار میدیم که میکروپور هم در محاسبات دخیل باشه. حالا من این رو روی همون کانستنتش قرار میدم. توی تب آیزوترم به این صورت هست که شما مدل های مختلفی رو میتونید اینجا انتخاب بکنید، از لانگمویر گرفته تا حالا لانگمویر فرندلیچ و مدل و مدل های دیگه، و میتونید حتی در واقع به صورت یوزر ساب مدل و یوزر پروسیجر هم آیزوترم هایی رو به نرم افزار معرفی بکنید. نکته‌ای که اینجا مهمه اینه که وقتی که شما با مخلوط سر و کار دارید که عمدتاً در شبیه سازیاتون با مخلوط مواجه هستید، باید با مدل‌های اکستندد کار بکنید و نه مدل‌های معمولی. و مدل‌های معمولی در واقع فقط جذب تگ جزئی رو برای شما محاسبه می‌کنن. بنابراین من این رو مثلا روی مدل اکستندد لانگمویر 1 قرار میدم. فرمول‌ها و روابطی که مربوط به این هست رو هم حالا هم خوندید، هم توی هلپ نرم افزار میتونید پیداشون بکنید. خب اینجا مثلا مدل های لانگمویر 1 و لانگمویر 2 و لانگمویر 3 رو من براتون فرمول هاشو آوردم که حالا فرم معمولیشون که شما یاد گرفتین به این صورت هست و فرم سینگل کامپوننتشون توی ادسین به این صورت و فرم اکستنددشون میبینید به این صورت هست. نکته مهم اینه که وقتی شما به صورت فرم حالا معمولی یا متداول آیزوترم رو دارید، باید اون رو به صورت فرم قابل فهم برای اسپن در بیارید که بر اساس همین آی پی ها هستن و بعد میتونید این آی پی ها رو به نرم افزار بدید تا اون مقدار لودینگ رو برای شما محاسبه بکنه. اینجا میتونید مشخص بکنید که آیزوترمتون در واقع پارامتراش وابسته به فشار جزئی هستن یا غلظت. معمولا خب ما توی جذب گازی با پارامترایی که بر حسب فشار جزئی هستن سر و کار داریم و باید روی این گزینه قرار بدیم. توی تب انرژی بالانس شما میتونید فرضیات مربوط به موازنه انرژی رو اینجا لحاظ بکنید که خب اگر روی آیزوترمال قرار بدید دیگه گزینه‌های دیگه همه قفل هستن و لازم نیستش که کاری انجام بدید و در واقع تغییرات دما به زمان رو اینجا مساوی با 0 قرار میدید. و میتونید حالا گزینه‌های دیگه وجود داره که مثلا کانداکشن رو توی هم سالید و هم گس ببینید، یا اینکه فقط توی گاز ببینید، یا اینکه توی هیچ کدوم نبینید، یا اینکه فقط توی جامد در واقع در نظر بگیرید. حالا مثلا وقتی من این گزینه رو انتخاب بکنم میبینید که فرضیات دیگه هم اینجا برای من آزاد میشه که در واقع مربوط به حالت نان آیزوترمال هست. به عنوان مثال میگه که موادی که توی پروسه جذب شرکت کردند و جذب شدن توی بستر، هیت کپاسیتی اونها رو یا همون سی پی هاشون رو شما ثابت میخواین در نظر بگیرید یا اصلا میخواین در نظر نگیرین، یا اینکه دوباره خودتون یک مدلی رو برای اون ارائه بکنید و مثلا ما اون رو روی کانستنت میذاریم. اینجوری باید خودمون بهش سی پی ها رو بدیم. فرض بعدی مربوط به گرمای جذب یا همون هیت آف ادزورپشن هست که این هم حالا یا باید در نظر نگیریم یا باید کانستنت بدیم و یا باز اون دوتا مدل دیگر رو هم داریم که به صورت کانستنت معمولا ما این رو میدیم. و اینجا هم ضریب HTC یا همون هیت ترانسفر کوئفیشنت هست که باز میتونید یا ثابت باشه یا بگید که براتون استیمیت بکنه. گزینه بعدی ترمال کانداکتیویتی فاز گاز هست که میتونید بر اساس اکسیال دیسپرژن بگید براتون تخمین بزنه، یا اینکه مثلا بگین عددش رو به صورت کانستنت خودتون وارد میکنید. و بعد بحث انتقال حرارت به محیط هست که حالا میتونید آدیاباتیک در نظر بگیرید، یعنی تبادل انرژی با محیط ندارید، یا اینکه فرض ریگرس رو در نظر بگیرید که در واقع میگه که شما تبادل انرژی دارید و یک دیواره‌ای هم حالا توی بستر هست که باید اطلاعات اون رو وارد بکنید، یا اینکه اون دیواره بستر رو به صورت نازک در نظر بگیرید و
ازش صرف نظر بکنید. اینجا هم اگه فرض ریگورس رو در نظر گرفته باشید، برای شما این گزینه اضافه میشه که میگه خب حالا که در واقع انتقال حرارت دارید بین گاز و دیواره بستر، پس ضریب انتقال حرارتش رو هم مشخص بکنید، یا به صورت کانستانت یا به صورت استیمیتد. و اگه مثلا من این رو روی تین وال قرار بدم، میبینید که این گزینه دیگه قفل میشه. و اینجا باز برای سالید فیس هیت کپاسیتی میتونید کانستانت یا یوزر ساب مدل رو قرار بدید. توی تب بعدی اگه خب حالا ریاکشنی داشته باشه فرآیند شما، میتونید اون رو اضافه بکنید. معمولا حالا فرآیندایی که ما باشون سر و کار داریم واکنشی رو شامل نمیشن، برای همین با این تب کاری نداریم. و توی این تب پروسیجر هم در واقع اون معادلاتی که حالا شما برای هر کدوم از اون خواص به نرم افزار معرفی کردین اینجا در واقع اضافه میشن و نشون داده میشن. بعد از اینکه فرضیات مدلتون رو اینجا به ترتیب توی این تب ها وارد کردید، حالا توی قسمت اسپسیفای میتونید پارامترایی که مورد نیاز هست رو وارد بکنید. حالا یک سری پارامترها که اینجا ابعاد بستر و مشخصات تخلخل دانه و چگالی و قطر دانه و اینها هست. و مثلا اینجا پارامتر MTC به این دلیل اضافه شده که شما گفته بودین که به صورت کانستانت میخواین در نظرش بگیرید. و مثلا اگر من برگردم اینجا و در واقع MTC رو روی estimated قرار بدم، میبینید که اون پارامتر MTC رو دیگه اینجا ندارید، به جاش پارامتر DM رو دارید. پارامتر DM همون نفوذ مولکولی هست که اون حالا به این دلیل اینجا اضافه شده، اونم به خاطر اینکه بای دیفالت روی حالت فیکس وجود داره و نرم افزار این پارامتر رو نیاز داره برای اینکه MTC رو استیمیت بکنه. و مثلا من میتونم بگم حتی مولکولار دیفیوزیویتی هم استیمیتد در نظر بگیره. و میبینید که وقتی روی حالت استیمیتد میذارم دیگه حتی اون DM رو هم از شما نمیخواد. و اینجا خب یک ضریب هنری تصحیح کننده هم همیشه میخواد ازتون که معمولا حالا همون روی 1 قرارش میدیم، مگر اینکه مقدارش رو از قبل محاسبه کرده باشیم. بعد مثلا پارامتر دیسپرژن هست که ما گفتیم به صورت کانستانت به نرم افزار میدیم. بعد ضرایب IPI آیزوترم رو میبینید که حالا با توجه به مدلی که شما دارید این ضرایب متفاوت میشن. به عنوان مثال این الان روی آیزوترم اکستندد لانگ مویر 1 هست، در واقع 2 تا پارامتر بیشتر نداره. ولی اگه من اون رو روی آیزوترم اکستندد لانگ مویر 3 قرار بدم، میبینید که تعداد پارامترها برای هر کامپوننت به 4 عدد افزایش پیدا میکنه. و اینجا خب یه دایرکشن وجود داره که معمولا همون به صورت صفر که سلف دیترمایند هست قرارش میدیم. و سی پی جامد و مواد جذب شده هم که شما گفته بودید به صورت کانستانت در نظر بگیره. و همینطور دی اچ که هیت آف ادزورپشن هست و HTC و ضریب هیت ترانسفر بین گاز و دیواره بستر که اون رو کانستانت در نظر گرفته بودیم. و کانداکتیویتی ها و دمای محیط. یک پارامتر حالا AAP هم اینجا به شما نشون میده که مربوط به Specific Surface Area Adsorbentتون میشه که اون رو لازم نیست به صورت ورودی بدید بهش و خودش براتون حساب میکنه. پس به این صورت میتونید ورودی‌های بستر رو تعریف بکنید. بعد از اینکه ورودی‌های بستر رو تعریف کردید، اینجا باید توی قسمت اینیشیالز بیاین و شرایط اولیه بستر رو تعریف کنید. خیلی مهمه که شرایط اولیه‌ای که میدید اعداد منطقی باشن، وگرنه توی سیکل اول که میخواد بسترتون رام بشه احتمال زیادی داره که مشکل عددی بخوره. و اینجا میتونید حالا بر اساس مسئله‌تون عددهایی رو در نظر بگیرید. به عنوان مثال خیلی موقع ما میایم اون گازی که قرار جذب بشه رو 0 در نظر میگیریم و بسترمون رو در واقع پر از گازی متصور میشیم که قرار خالص بشه که اینجا مثلا متان هست. اینجا سرعت گاز رو میتونید بهش بدید که حالا اینا اسپکاشون هم همه روی اینیشیال هست، یعنی به سرعت اولیه در گاز در واقع توی بستر میشه که حالا لازم نیست خیلی این رو عددش رو بدید، ولی کسر مولیا حتما واجبه که قرار داده بشه. W هم همینطور نیازی نیست و دمای گاز و دانه رو ولی باید حتما مقدار اولیه‌اش رو قرار بدید. و همینطور اگر یک دیواره بسترتون داشته باشید، دمای اون دیواره رو هم باید اینجا مشخص بکنید. برای W اینجا شما یک ریت اینیشیال میبینید که مقدار نرخ اولیه اون توی
بسترتون هست که میتونید اون مشتق رو در واقع صفر قرار بدید، یعنی تغییرات W رو مثلا برای هر دوتا ماده توی لحظه اولیه مساوی صفر قرار بدید که معمولا هم فرضی هست که ما انجام میدیم. یک نکته‌ای که وجود داره اینه که همه این پارامترهایی که اینجا لیست کرده همشون اگه دقت کنید نوشته first node. این به این معنی است که اینها برای فقط یکی از اون نودهای بسترتون، اون نود اولی در واقع در نظر گرفته میشه و بعدن که شما این پنجره رو میبندی میتونید با زدن این گزینه اینیشیالایز برای تمام نودها این فرضیات رو بست بدید و میگه که همه نودها برابر نود اولیه قرار داده میشه مقدارشون. از قسمت ریزالت ها میتونید به ریزالت های خیلی مفیدی از بسترتون دسترسی داشته باشید. به عنوان مثال هولداپی که توی جاذب وجود داره، توی گاز در واقع توی بستر وجود داره، یعنی چقدر گاز در واقع توی بسترتون هست، چقدر گاز توی جامد وجود داره، همینطور غلظت مواد و همینطور کسر مولی ها و W و در واقع فشار بستر، دما و دمای جامد که با تی اس نشون داده، دمای دیواره، سرعت مینیموم و ماکسیموم گاز رو می نویسه و حتی اعداد پیکلت و رینولدز و همینطور چگالی در واقع گاز که شما میتونید این مقادیر رو هنگامی که دارید برنامه رو اجرا میکنید هم به صورت داینامیک مشاهده بکنید. حالا بیشتر توی مثال با این متغیرها آشنا میشید. به این صورت شما میتونید یک بستر جذب رو تعریف بکنید و فرضیات اون و مقادیر اون رو وارد شبیه ساز بکنید. بعد از اینکه در واقع بستر جذب و فرضیات اون رو مشخص کردین، رو مقادیر مربوط به اون رو وارد نرم افزار کردین، میتونید اطلاعات مربوط به اون لایه رو به یک جا ذخیره بکنید. به عنوان مثال الان اینا همه مربوط به لایه 1 بستر بودن و خب بستر ما هم کلا تک لایه در نظر گرفته شده بود. ولی فرض بکنید شما مثلا میخواین از این لایه جاذب بعداً دوباره توی یک بستر دیگه استفاده بکنید، یا نه مثلا میخواین لایه دومی به این بسترتون اضافه بکنید و توی لایه دوم میخواین از همین فرضیات مربوط به این لایه استفاده بکنید. برای این منظور میتونید از گزینه سیوی که اینجا وجود داره استفاده بکنید و در واقع لایه بسترتون رو سیو کنید، مثلا به عنوان لیر 1. بعداً هر موقع که حالا به این اطلاعات این لایه نیاز داشتید میتونید با گزینه اوپن اون لایه جاذب رو مجددا لود بکنید. خب حالا که متوجه شدیم به چه صورتی میشه کامپوننت ها و جریان ها و همینطور بستر جذب رو توی شبیه ساز اضافه کرد و اینکه چطور میتونیم یک کیس شبیه سازی رو شروع بکنیم، میخوایم ببینیم که استراتژی‌های ما برای شبیه سازی به چه صورتایی هست و چه آپشنایی روبروی ما هست. آپشن اول در واقع یک سیمپل فلوشیت هست که ساده ترین نوع فلوشیت به حساب میاد و فقط شما نیاز به یک بستر و جریان های فید و پروداکت دارید که خب این با وجودی که ساده ترین نوع فلوشیت هست بسیار بسیار کاربردی هست برای شما و یکی از کاربرداش اینه که شما بیاین فرضیات مدلتون رو چک بکنید که خیلی مهمه ببینید اصلا مدل شما داره درست کار میکنه یا نه. نکته بعدی بریک ترو استادی هایی هست که میتونید با این سیمپل فلوشیت انجام بدید و خب اطلاعات مهمی از اون استپ ادزورپشنتون میتونید اینجوری متوجه بشید. فلوشیت بعدی به صورت اینترمدییت فلوشیت نامگذاری میشه که در واقع فلوشیتی است که شما فقط به اون بستر جذبتون یه سری حالا وید اضافه میکنید و یه سری والو ها رو برای جریانتون در نظر میگیرید که این فلوشیت هم برای شبیه سازی سیستمایی هست که در واقع با هم دیگه اینتراکشن خاصی نداره. به عنوان مثال شما دو تا بستر دارید که هیچ اینتراکشنی با هم ندارن و اون رو به صورت یک بستر توی شبیه سازی در نظر میگیرید، یا اینکه کلا توی سیستمتون فقط یک بستر جذب دارید. و آخرین مورد در واقع فول سایکلیک فلوشیت هست که شما یونیت هایی رو به شبیه سازی اضافه میکنید که اینتراکشن ها رو بتونید ببینید توی شبیه سازیتون که میتونه در واقع جریان های دیگه ای رو هم به شبیه سازی اضافه بکنه و این فلوشیت برای شبیه سازی سیستم های مناسبه که در واقع دیگه با هم اینتراکشن دارن و شما پیچیدگی اونها رو هم توی شبیه سازی میخواید ببینید، مثلا دو تا بستری که با هم در ارتباط هستن یا حالا حتی بیشتر از دو تا، مثلا چند تا بستر. این فلوشیت خودش حالا به دو صورت میشه شبیه سازی بشه. یکی
در واقع به صورت سینگل بت هست که شما یک بستر رو در نظر میگیرید و در کنار اون یک واحدی که حالا بتونه برای شما این اینتراکشن های بین بسترها رو نقش اونها رو ایفا بکنه که واحد اینتراکشن هست، اون رو اضافه میکنید به شبیه سازیتون که بعدا در ادامه میبینیم که حالا به چه صورتی هست. مدل دیگه اینه که شما به صورت ریگرس همه اون بسترها رو با هم دیگه شبیه سازی میکنید. مثلا 2 تا بستر دارید توی شبیه سازیتون، جفتشون رو توی شبیه ساز پیاده میکنید و شبیه سازی رو در واقع با بالاترین دقت ممکنه انجام بدید. نکته‌ای که خیلی مهمه در نظر بگیرید اینه که شبیه سازی رو همیشه از سیمپل فلو شیت شروع بکنید و به سمت فول سایکلیک ادامه بدید و یک مرتبه نیاید از همون اول یک فلو شیت فول سایکلیک رو برای خودتون رسم بکنید. به این دلیل هست که این نرم افزار به صورت داینامیک هست و شما مطمئنا به مشکلات زیادی ممکنه بر بخورید هنگامی که میخواید همه جزئیات رو با هم دیگه پیاده بکنید توی نرم افزار. ولی اگر از سیمپل فلو شیت شروع بکنید میبینید که فرضیات مدل و خیلی از موارد رو میتونید همون ابتدا چک بکنید و بعدا اگر مدلتون دیدین داره درست کار میکنه کم کم اون واحدهای اینتراکشن رو اضافه میکنید و جلو میرید تا در واقع اون سیکلتون رو کامل بکنید و به این صورت هم با کمترین مشکل مواجه میشید و هم چک کردن مشکل ها و ایرادها و ارورها توی برنامه‌تون خیلی آسان تر میشه. توی آموزش‌های آتی از هر کدوم یکی از این استراتژی ها یک مثال با هم دیگه حل خواهیم کرد و در قسمت بعدی کارمون رو با یک سیمپل فلو شیت شروع میکنیم.